65 میلیون سال پیش دشت‌های آمریکای شمالی ما قبل تاریخ تحت سلطه تیرانوساروس رکس یا همون پادشاه ستمگر بود. این شکارچی غول‌پیکر با جثه عظیم و آرواره‌های قدرتمندش بیچون و چرا فرمان روایی می‌کرد و نه تنها خودش بلکه کل خانواده تیرانوسوریدها رو به شهرت رسوند. با اینکه این خانواده معروفه، اما هیچ کدوم از اعضای دیگه اون نتونستن به اندازه تیرانوساروس رکس به شهرت و البته بدنامی برسن. اما حقیقت اینه که رکس اولین عضو این خانواده نبود و اولین حاکم آمریکای شمالی هم محسوب نمیشد. چند میلیون سال قبل از اون یک خویشاوند بسیار نزدیکش همین نقش رو بازی میکرد و دومین تیرانوسور بزرگ تاریخ این قاره به حساب می اومد. داسپلتوساروس که معنی اسمش مارمولک وحشتناک میشه. برخلاف خیلی از تیرانوسورهای تازه کشف شده که وضعیت اسکلتشون خیلی خراب بوده، اولین نمونه داسپلتوساروس فوق‌العاده سالم و کامل پیدا شد. این نمونه یک جمجمه کامل و بیشتر از 50% از بدنش رو شامل میشد، از جمله تقریباً تمام مهره‌هاش. همین باعث شد که دانشمندان فوراً بفهمن که با یک تیرانوسور غول‌پیکر و وحشتناک طرفن. اما اوایل یک مقدار سردرگمی وجود داشت، چون اسکلت این دایناسور خیلی شبیه به گورگوساروس، یک گونه دیگه از تیرانوسوریدها بود. به همین خاطر به اشتباه دسته‌بندیش کردند و به مدت 50 سال به جای اینکه به عنوان یک جنس جدید شناخته بشه، به عنوان یک گونه جدید از گورگوساروس در نظر گرفته شد. فقط به خاطر اینکه دندونها و اندازشون شباهت زیادی به هم داشتن. در نهایت یک دیرینه‌شناس کنجکاو دوباره نمونه اولیه رو بررسی کرد و متوجه شد که داسپلتوساروس از گورگوساروس درشت‌تر و عضلانی‌تره. بدنش سنگین‌تر و محکم‌تر بود و جمجمه‌اش هم تفاوت زیادی داشت، حتی بیشتر از چیزی که قبلاً فکر می‌کردن. داسپلتوساروس جمجمه پهن‌تری داشت که همین تفاوت باعث شد دوباره دسته‌بندی بشه و به عنوان یک جنس جدید شناخته بشه. نام علمی این گونه داسپلتوساروس توروسوس گذاشته شد که توروسوس به معنی عضلانیه، چون جمجمه غول‌پیکر و بدن قدرتمندش الهام بخش این اسم بود. بررسی‌های بیشتر نشون داد که این شکارچی جدید از خیلی از جهات بیشتر به تیرانوساروس شبیه بود تا گورگوساروس. تحقیقات بعدی نشون دادن که داسپلتوساروس از نظر ویژگی‌های ظاهری و ساختاری شباهت زیادی به تیرانوساروس داشت. در واقع گاهی دیده‌نشناسان با هم بحث می‌کنن که شاید داسپلتوساروس باید به عنوان یک گونه از تیرانوساروس دسته‌بندی بشه، چون تفاوت‌هاشون خیلی کمتر از شباهتاشونه. تفاوت‌های اصلی این دو شامل این بود که داسپلتوساروس یه مقدار کوچکتر بود. تراکم استخوناش فرق داشت، دستان بلندتری داشت، پاهاش کمی کوچکتر بودن و یک تاج استخونی برجسته‌تر جلوی چشماش داشت. حتی مغزهاشون هم از نظر شکل کمی تفاوت داشت، اما هر دو دارای ویژگی‌های خاصی بودن که توی بقیه تیرانوسوریدها دیده نمی‌شد، مثل کاسه‌های چشمی بلند و حفره‌های هوایی بزرگ درون جمجمه. اونها همچنین از نظر زمانی هم خیلی به هم نزدیک بودن. داسپلتوساروس بین 78 تا 74 میلیون سال پیش زندگی می‌کرد، در حالی که تیرانوساروس فقط 1.7 میلیون سال بعد از اون ظاهر شد. این فاصله زمانی کم همراه با شباهت‌های زیاد بین این دو باعث شد که دانشمندان به شدت به رابطه اونها با هم علاقه‌مند بشن و بخوان جایگاه دقیق داسپلتوساروس رو در درخت خانوادگی تیرانوسوریدها مشخص کنند. بعضی‌ها حتی پیشنهاد دادن که داسپلتوساروس ممکنه جد مستقیم تیرانوساروس رکس باشه. این فرضیه بعد از مطالعه روند تکامل داسپلتوساروس بیشتر مورد توجه قرار گرفت. محققان دو گونه دیگه از این جنس کشف کردند: داسپلتوساروس ویلسونی و داسپلتوساروس هورنری. این گونه ها همراه با توروسوس نشون میدادند که با گذشت زمان ویژگی‌های داسپلتوساروس به تیرانوساروس نزدیکتر می‌شده. یه مطالعه حتی نتیجه گرفت که در طی فرآیند تکامل تدریجی داسپلتوساروس در نهایت به تیرانوساروس تبدیل شده. با این حال همه با این فرضیه موافق نیستند. بعضی از دانشمندان معتقدند که تعیین جد واقعی یک گونه منقرض شده بدون داشتن دی ان ای تقریباً غیر ممکنه. علاوه بر این، با اینکه 1.7 میلیون سال از نظر زمین‌شناسی زمان کوتاهیه، اما هنوز به اندازه‌ای طولانی هست که سوال‌های زیادی بی جواب بمونن. یک کشف فسیلی جدید هم این معما رو پیچیده‌تر کرده. یک دندون که به هیچ جنس خاصی نسبت داده نشده ولی شباهت زیادی به دندون‌های سو، معروف‌ترین تیرانوساروس داره.
نکته عجیب اینه که قدمت این فسیل به 77 میلیون سال پیش، یعنی قبل از تیرانوساروس، اما همزمان با داسپلتوساروس برمیگرده. این موضوع نشون میده که ممکنه دایناسورهای گوشتخوار دیگه‌ای هم توی اون دوره وجود داشتن که شباهت زیادی به تیرانوساروس داشتن. فارغ از اینکه داسپلتوساروس جد مستقیم تیرانوساروس بوده یا نه، محققان عموماً توافق دارن که این دو گونه رابطه خیلی نزدیکی با هم داشتن. بیشتر دیاگرام‌های دودمانی اخیر نشون میدن که داسپلتوساروس نزدیکترین تیرانوسورید آمریکای شمالی به تیرانوساروس بوده و دومین خویشاوند نزدیکش بعد از گونه احتمالی تیرانوساروس مکراانسیس که ممکنه گونه خواهرش باشه محسوب می‌شده. اون چیزی که بیشتر مورد قبول واقع شده اینه که هر سه گونه داسپلتوساروس در طول زمان به سمت تکامل و پیچیدگی بیشتر حرکت می‌کردند، اما در بسیاری از ویژگی‌ها ثابت می‌موندند. مهمترین تفاوت‌هاشون در شکل و اندازه جمجمه بود. توروسوس بزرگترینشون بود. بعد از اون ویلسونی و در آخر هورنری. با این حال هر سه گونه در مقیاس ماقبل تاریخ و حتی امروزی غول‌پیکر محسوب میشن. نمونه‌های بالغ این گونه‌ها احتمالاً بین 8.5 تا 9 متر طول داشتن و ارتفاعشون تا لگن حدود 2.2 متر میرسید. به خاطر هیکل درشت و عضلانیشون داسپلتوساروس‌ها برای یک دایناسور گوشتخوار حسابی سنگین وزن بودن. وزنشون به 3 تن هم میرسید که اونها رو توی دسته بزرگترین تیرانوساریدهای آمریکای شمالی قرار میداد. اما نمونه‌های غول‌پیکری که ازشون پیدا شده نشون میده که بعضیاشون خیلی هم بزرگتر بودن. بزرگترین نمونه‌ای که تا حالا کشف شده یک داسپلتوساروس توروسوس به اسم پیت سوم بود که طولش به حدود 11 متر میرسید و وزنش حدود 5.5 تن تخمین زده شده. این عددها باعث میشه که داسپلتوساروس دومین تیرانوسارید بزرگ آمریکای شمالی و در دوره خودش بزرگترین شکارچی اون منطقه باشه. این یعنی بدون هیچ شکی شکارچی رأس زنجیره غذایی بوده. پس کاملا مشخصه که داسپلتوساروس اون ژن‌های خوب تیرانوساروس رو داشته، یا شاید هم تیرانوساروس بوده که ویژگی‌های خودش رو از داسپلتوساروس گرفته. هرچی که باشه این ویژگی‌ها توی جمجمش هم دیده میشد. جمجمش واقعا بزرگ بود و اکثرشون بیش از 1 متر طول داشتن. ساختار استخونیشون هم انگار از روی تانک‌های فیلم مد مکس الگو برداری شده بود. یعنی خیلی سنگین‌تر و مقاوم بود. استخوان‌های بینی هم در قسمت بالای پوزه با هم جوش خورده بودند تا استحکام بیشتری داشته باشند. برای هماهنگ شدن با این هیکل ترسناک، داسپلتوساروس بیش از 70 دندون داشت که خیلی بلند و تیز بودند و مقطعشون هم بیضی شکل بود. این نشون میده که مثل یک خویشاوند آینده‌اش گاز گرفتنش با قدرتی وحشتناک همراه بود. مقطع بیضی دندون‌ها باعث میشد که در برابر فشارهای شدید مقاوم باشند و موقع گاز گرفتن استخوان‌های شکار رو مثل چوب کبریت بشکنند. بررسی‌ها نشون داده که داسپلتوساروس یکی از قوی‌ترین گازها رو در بین تمام تیرانوساریدها داشته. به طوری که یک مطالعه حتی نتیجه گرفت که بعد از تیرانوساروس قوی‌ترین نیروی گاز گرفتن رو داشته. همچنین دومین ماهیچه‌های فک قوی و سومین ظرفیت فشار جمجمه‌ای در بین تمامی تیرانوساریدها رو داشته که اینها باعث میشد با یک گاز محکم زره‌های ضخیم رو خرد کنه و عملاً استخوان‌ها رو در هم بشکنه. بعضی دانشمندان معتقدند که روش شکارش شبیه به تیرانوساروس بوده و از تکنیک فرو کردن و کشیدن استفاده می‌کرده. یعنی اول یک گاز قدرتمند میزد که بدن شکار رو سوراخ کنه و بعد با عقب کشیدن سرش همزمان گوشت، اندام‌های داخلی و استخوان‌های طعمه رو از بدنش میکند. با توجه به محیط زندگی و حیواناتی که در کنارش بودن، گیلینه‌شناسان حدس میزنند که داسپلتوساروس بیشتر از سرتاپسیدها یا همون دایناسورهای شاخدار، هادروسورها یا دایناسورهای منقاردار و آنکیلوسورها یا دایناسورهای زره پوش تغذیه میکرده. اما در نهایت هر چیزی که میتونست بگیره رو میخورده. یک نمونه بالغ حتی پیدا شده که بقایای هضم شده یا هادروسورهای کوچیک و جوون رو داخل معدش پیدا کردن. فک‌های غول‌پیکرش بدون شک برای هر دایناسوری که اون موقع زندگی میکرد یک کابوس واقعی بود. تنها راهی که بقیه دایناسورها میتونستن از دست اون در امان بمونن استفاده از نقطه ضعفش یعنی سرعت پایینش بود. به خاطر هیکل سنگینش احتمالاً اونقدرها سریع نبوده و برای شکار بیشتر به کمین کردن و حمله کردن ناگهانی متکی بوده. اما یک مزیت بزرگ برای این کندی وجود داشت و اون هم استقامت و دوام بالا بود. به خاطر همین شکارهایی که معمولاً بقیه شکارچی‌ها بهشون نزدیک نمی‌شدن مثل دایناسورهای زره‌پوش برای داسپلتوساروس یک گزینه مناسب محسوب می‌شدن. البته سلاح‌های دیگه‌ای هم داشت که کمکش می‌کردن. یکی از اونها که اتفاقاً کاملاً خلاف شهرت تیرانوساریدهاست دستاش بود.
در حالی که اکثر تیرانوساریدها دست‌های کوچکی داشتند، داسپلتوساروس نسبت به اندازه بدنش بلندترین دست‌ها رو در بین این خانواده داشت. هر دستش تا 1 متر طول داشت و برخلاف ظاهر لاغرشون خیلی هم قوی بودن. استخوان‌های ضخیم و اتصالات زیاد برای ماهیچه‌ها نشون میده که احتمالاً میتونسته با دستاش شکار رو بگیره و محکم نگه داره تا نتونه فرار کنه. دمش هم احتمالاً در طول نبرد به کمکش میومد. دمش خیلی سنگین و قدرتمند بود و بهش تعادل خوبی میداد که وقتی با بزرگترین دایناسورهای گیاهخوار درگیر میشد، یه مزیت مهم محسوب میشد. داسپلتوساروس شاید مثل یک گربه چابک نبوده، اما حواسی شبیه به تمساح داشته. شواهد نشون میده که روی پوزش صفحات حسی بزرگی داشته که احتمالاً بهش کمک میکردن تا حرکات فک و آرواره‌هاش رو دقیق کنترل کنه، دمای بدنش رو تنظیم کنه و حتی شکار رو شناسایی کنه. این ساختارها علاوه بر این برای صورتش یه جور زره هم بودن، اما شاید ترسناکترین ویژگی داسپلتوساروس نه توی بدنش بلکه توی رفتار اجتماعیش نهفته بود. در طی سالها چندین نمونه از داسپلتوساروس هایی پیدا شدن که به نظر میرسه در قالب گروه زندگی میکردن. یکی از جالبترین کشفیات مجموعه ای از 3 داسپلتوساروس در سنین و اندازه های مختلف بود که کنار بقایای 5 هادروسور کشف شدن. بررسی ها نشون داد که هر 3 دایناسور همزمان مردن. احتمالاً وقتی که داشتن از لاشه هادروسورها تغذیه میکردن جونشون رو از دست دادن. از اونجایی که سنشون متفاوت بوده، بعضی از دیرینه‌شناسان این فرضیه رو مطرح کردند که شاید اینها یک گروه خانوادگی بودن. این نظریه منطقی به نظر میرسه چون بعضی از تیرانوساریدهای نزدیک بهش مثل گورگوساروس و آلبرتوساروس هم به نظر میرسه که بعضی وقتها به صورت گروهی زندگی میکردن. پس احتمال اینکه داسپلتوساروس هم یک دایناسور اجتماعی بوده باشه خیلی زیاده. دسته‌های خانوادگی داسپلتوساروس ها هم حسابی دردسرساز بودن، چون وقتی اندازه‌های مختلفی داشتن، اعضای جوان‌تر و سریعتر میتونستن گیاهخواران رو دنبال کنن و برنامه شکار رو به هم بریزن، در حالی که بزرگترها تازه سر میرسیدن تا بخوان کار رو تموم کنن. این مشکل وقتی بدتر میشد که بدونیم جوان‌ترها مدت زیادی کوچیک میموندن. یه بررسی روی رشد استخوان‌ها نشون داده که داسپلتوساروس‌های جوان توی 5 سال اول زندگیشون خیلی رشد نمی‌کردن، ولی بعد از اون یک افزایش شدید در وزن و اندازه‌شون داشتن که تقریباً 15 سال طول می‌کشید. با اینکه شواهد زیادی نشون میده که داسپلتوساروس‌ها توی گروه‌های خانوادگی زندگی می‌کردن، یک نظریه دیگه هست که میگه این شکارچی‌ها بیشتر شبیه اژدهای کومودو رفتار می‌کردند. یعنی به جای همکاری با هم، هر کدوم برای خودش حمله می‌کرد و یک جور حمام خون به راه مینداختند که توش رقابت و درگیری‌های وحشیانه بین خودشون هم اتفاق می‌افتاد. چیزی که این نظریه رو تقویت می‌کنه اینه که داسپلتوساروس‌ها جنگجوهای سرسختی بودن و خیلی وقتا بدترین زخماشون رو از هم نوعان خودشون می‌گرفتن، یا بهتر بگیم از دندون‌های همدیگه. یک الگوی خاص هم کشف شده که نشون میده محبوب ترین روش دعوا بین داسپلتوساروس ها گاز گرفتن صورت همدیگه بوده. این رفتار انقدر رایج بوده که خیلی از اسکلت های کشف شده پر از جای زخم های عمیقی هن که از این درگیری ها به جا مونده. این تیرانوسور بداخلاق یکی از معدود دایناسورهای درنده ایه که هم حمله های مرگبار و هم غیر مرگبار علیه هم نوعان خودش انجام داده. بعضی از زخم‌ها نشونه‌هایی از بهبود دارن، ولی بعضی‌هاشون اینطور نیست که نشون میده بعضی از این درگیری‌ها به مرگ ختم می‌شده. محتمل‌ترین دلایل این جنگ‌ها میتونه دعوا بر سر قلمرو، منابع غذایی یا بر سر قدرت در گروه‌های اجتماعی بوده باشه. یه چیز دیگه هم هست که به این درگیری‌ها دامن می‌زده: گرسنگی. یک جمجمه داسپلتوساروس که توی آلبرتای کانادا پیدا شده، هم جای زخم‌هایی داشته که خوب شده بودن، هم زخم‌هایی که هیچ نشونه‌ای از بهبود توی اونها دیده نمی‌شد. این نشون میده که اون زخم‌های آخر بعد از مرگ این دایناسور توسط یک داسپلتوساروس دیگه ایجاد شدن. یعنی عملاً شاهدی از اولین مورد هم نوع خاری در این گونه. اینکه چرا داسپلتوساروس‌ها گاهی به هم حمله می‌کردن هنوز یک معماست، ولی شاید جوابش توی محیط زندگیشون باشه. این منطقه توی اون دوران خشکسالی‌های شدید و فجایع طبیعی زیادی رو تجربه می‌کرد که باعث تلفات گسترده و آشفتگی توی اکوسیستم می‌شد. احتمال داره این شرایط سخت بعضی از داسپلتوساروس‌ها رو مجبور کرده باشه که برای بقا به هم نوعانشون حمله کنند. یه احتمال دیگه هم اینه که اگه واقعا این دایناسورها به سبک اژدهای کومودو برای لاشه‌ها و شکارها هجوم می‌بردن، تو این هرج و مرج بعضی از اعضای گروه هم ناخواسته به قربانی تبدیل می‌شدن.
به نظر میرسه زندگی داسپلتوساروس خیلی هم آروم و راحت نبوده. همیشه باید حواسش به هم نوعان خودش می بود. جالبه که اون تنها تیرانوسوری نبود که درگیر همچین خشونتایی میشد، چون داسپلتوساروس یکی از معدود تیرانوسورهایی بود که کنار یک شکارچی دیگه از همین خانواده زندگی میکرد، یعنی گورگوساروس. در اواخر دوره کرتاسه آمریکای شمالی به خاطر دریای داخلی غربی به دو بخش تقسیم شده بود: لارامیدیا در غرب و آپالاشیا در شرق. داسپلتوساروس فقط توی لارامیدیا پیدا شده و مشخصه که حداقل توی 3 منطقه مختلف کنار گورگوساروس زندگی می‌کرده. گورگوساروس هم یک شکارچی غول‌پیکر بود و یکی از بزرگترین دایناسورهای گوشتخوار آمریکای شمالی تو کل دوران کرتاسه به حساب می‌اومد. بعضی از نمونه‌هاش به 9 متر طول می‌رسیدن و جمجمه‌ای بزرگ و گاز فوق‌العاده قوی داشتن که باعث می‌شد احتمالاً تنها دشمن طبیعی واقعی برای داسپلتوساروس‌ها باشند. ولی نگران نباشید، داسپلتوساروس یک برگ برنده داشت، بدن قدرتمند و مقاومش. از کنار که نگاه می‌کردی این دو دایناسور خیلی شبیه هم به نظر می‌رسیدن، ولی از روبرو کاملاً مشخص بود که داسپلتوساروس هیکل درشتری داره. این تفاوت باعث شده بود بدنش قوی‌تر، گازش محکم‌تر و وزنش بیشتر باشه، در حالی که وزن گورگوساروس حداکثر به 3 تن می‌رسید. پس میشه گفت که داسپلتوساروس‌های بالغ دست بالا رو داشتن، ولی گورگوساروس یه برتری دیگه داشت: سرعت بیشتر. به خاطر اسکلت سبکتر و پاهای چابکتری که داشت میتونست سریعتر حرکت کنه. احتمالاً درگیری بین این دو گاهی اتفاق میافتاده، ولی تفاوت‌هاشون باعث میشده که هر کدوم توی یک جایگاه اکولوژیکی خاص شکار کنن. احتمالاً گورگوساروس‌ها دنبال طعمه‌های کوچکتر و سریعتر بودن، در حالی که داسپلتوساروس‌ها سراغ شکارهای سنگین و زره‌پوش میرفتن. این تفاوت ممکنه دلیل این باشه که این دو شکارچی به نظر میرسه توی قلمروهای جداگانه‌ای زندگی میکردن. داسپلتوساروس بیشتر در مناطق جنوبی بوده و گورگوساروس مناطق شمالی رو تحت کنترل داشته. با این حال به خاطر الگوی رشد نامنظم داسپلتوساروس، دیرینه‌شناسان معتقدند که درگیری‌های بین این دو احتمالاً بیشتر تو دوران نوجوانیشون اتفاق میافتاده، چون توی اون سن هم اندازه‌شون کوچکتر بوده، هم سرعتشون بیشتر. البته همونطور که قبلا هم گفته شد، داسپلتوساروس‌های بالغ گاهی دنبال طعمه‌هایی میرفتن که زیاد هم کند نبودن. در نهایت معمولاً غذای کافی برای همه پیدا میشد، چون اون زمان لارامیدیا پر از شور زندگی و جنب و جوش بود. رشته کوه راکی بخش بزرگی از این قاره جزیره‌ای رو تشکیل میداد و باعث شده بود رودخونه‌های بزرگی از کوه‌ها به سمت دریای داخلی سرازیر بشن. همین باعث ایجاد محیط‌های غنی و گسترده‌ای مثل جلگه‌های سیلابی شده بود، جاهایی که داسپلتوساروس‌ها به وفور پیدا می‌شدند. ترکیب این رودخونه‌ها، جلگه‌های سیلابی و ساحل، یک زیست بوم پر از گونه‌های مختلف جانوری رو ساخته بود که بیشترشون دایناسور بودن، ولی فقط هم محدود به اونها نمی‌شد. از جمله این دایناسورها میشه به ادمونتونیا، اسکولوساروس، سنتروساروس، کازموساروس، استیراکوساروس، کوریتوساروس، گریپوساروس، لمبئوساروس، پاراساورولوفوس، استگوسراس، اورنیتومیموس، آپاتورپتور، آلبرتونیکوس، آتروسیرپتور، استراتیومیموس، راتیواتس، سی تایپس، کروسنتوتس، سارونیتولستس، ریچاردوستسیا و دروماوسور اشاره کرد. از طرف دیگه فقط دایناسورها نبودن که تو لارامیدیا زندگی می‌کردن. گونه‌های غیر دایناسوری هم همه جا دیده می‌شدن. از جمله بیش از 8 نوع بیمهره، 20 گونه مختلف ماهی از جمله کوسه، 20 نوع پستاندار، 10 نوع گونه لاک‌پشت، 5 نوع مارمولک و چندین نمونه از پلسیوسورها، پتروسورها، شامپاساروسها و کروکودیل‌ها وجود داشتند. هیچ مدرک قطعی پیدا نشده، ولی این احتمال وجود داره که داسپلتوساروس‌ها حتی با گونه‌های بیشتری از دایناسورها و جانوران اون سمت دریاها هم روبرو شده باشند. فاصله بین این دو قاره خیلی زیاد نبود. همین باعث میشد که بعضی از گونه‌ها شانس پیدا کردن راهی به آپالاشیا رو داشته باشند، ولی بیشتر مواقع هیچ نیازی به ترک این جزیره غنی و پر از غذا نبود. با این حال این بهشت جزیره‌ای که آب و هوای نیمه گرم سیری داشت، گاهی میتونست حسابی خطرناک بشه. شواهد زیادی از فجایع جمعی مرگ و میر توی این منطقه پیدا شده که نشون میده هر چند وقت یک بار اتفاقات وحشتناکی میفته. با بررسی رسوبات، دیرینه‌شناسان به این نتیجه رسیدن که یکی از اصلی ترین دلایل این مرگ و میرهای دست جمعی فعالیت‌های شدید آتشفشانی در بخش غربی جزیره بود. فوران‌های عظیم جزیره را با لایه‌های ضخیم خاکستر می‌پوشوندند، باعث آتش‌سوزی‌های گسترده جنگلی می‌شدند و تلفات زیادی به بار می‌آوردند.
ولی در عین حال همین خاکسترها باعث غنی شدن خاک برای آینده هم می‌شدند. البته مشکل فقط آتشفشان نبود. لارامیدیا هر از گاهی دچار خشکسالی‌های دوره‌ای و تغییر سطح دریا هم می‌شد. این تغییرات باعث پویایی محیط زندگی می‌شدند، گرچه بعضی وقتها بیش از حد چالش برانگیز بودند. برای اونهایی که معتقدند داسپلتوساروس‌ها به تکامل ادامه ندادن و فقط منقرض شدن، این فجایع رو میشه به عنوان قاتل اصلی این گونه در نظر گرفت، چون این دایناسورها فقط توی همین جزیره محدود زندگی می‌کردند. ناپدید شدنشون جا رو برای یک عضو جدید از خانواده تیرانوسورها باز کرد تا به قدرت برسه و جای اونها رو بگیره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.